تصور کنید تو شرایطی هستید که دسترسیتون به ماده‌ای که مصرف می‌کردید قطع شده. مثل جنگ، بحران، جابجایی اجباری یا هر اتفاق دیگه‌ای که این روزا ممکنه پیش بیاد. یا حتی زیر فشار رئیس یا صاحبکارتون یا یکی از اعضای خانواده مجبورید فوراً ترک کنید. به این شرایط میگن ترک اجباری. تو این وضعیت بدن شما برای 2 هفته وارد مرحله‌ای میشه که میتونه به شما آسیب جدی و خطرناکی بزنه. من تو این مجموعه یه راهنمای دقیق و کامل برای گذروندن این دوره آماده کردم. پیش‌فرض من اینه که شما دسترسی به مواد ندارید و مجبور به ترک هستید و هدف فقط یه چیزه: تحمل کردن و سالم گذروندن این 2 هفته. تو این قسمت سراغ شیشه یا آمفتامین میریم. این قسمت 4 از یه مجموعه 8 قسمتیه. شیشه یا متامفتامین یه محرک قوی سیستم عصبی مرکزیه. برخلاف تریاک که سیستم رو آروم میکرد، شیشه مغز رو وادار به تخلیه انبارهای دوپامین میکنه. دوپامین همون ماده انتقال دهنده عصبیه که مسئول احساس لذت، پاداش، انگیزه و تمرکزه. وقتی شیشه مصرف میکنید، مغز شما در عرض چند دقیقه مقدار عظیمی دوپامین آزاد میکنه. چندین برابر بیشتر از اون چیزی که تو شرایط طبیعی تجربه میکنید. این یعنی یه احساس سرخوشی، انرژی بی‌پایان و اعتماد به نفس کاذب. اما این لذت یه بهای سنگین داره. مغز برای جبران این تخلیه گیرنده‌های دوپامین رو کم میکنه و تولید دوپامین رو کاهش میده. حالا که مصرف قطع شده، مغز شما دیگه دوپامین برای آزاد کردن نداره. گیرنده‌ها هم کم شدن. نتیجهش میشه فروپاشی کامل سیستم پاداش مغزی. سکوت دوپامینی یعنی مغز دیگه نمیتونه لذت ببره، انگیزه داشته باشه یا حتی احساس رضایت کنه. کوچکترین کارا مثل بلند شدن از رخت خواب، مسواک زدن و غذا خوردن غیر ممکن به نظر میرسن. این فقط افسردگی نیست. مصرف کننده احساس پوچی مطلق میکنه. انگار که مغزش مرده. هیچ چیز، نه غذا، نه رابطه جنسی، نه حتی یه خبر خوش باعث ایجاد کوچکترین لذتی نمیشه. این حالت اسمش آنهدونیاست و تو ترک شیشه شدیدترین شکل خودش رو نشون میده. 12 تا 24 ساعت اول بعد ترک خواب عمیق و طولانی خواهید داشت. بدن در حال جبران بیخوابی‌های دوران مصرفشه و ممکنه 16 تا 24 ساعت به صورت مداوم بخوابید. بعد از بیدار شدن خستگی مفرط، بی‌حوصلگی مطلق، پرخوری به خصوص برای شیرینیجات خواهید داشت. مغز برای جبران دوپامین دنبال قند می‌گرده. همینطور ممکنه تحریک پذیری شدید هم داشته باشید و با کوچکترین حرف دیگران عصبانی بشید. روز 4 تا 7 بعد از ترک اوج افسردگی و بی‌لذتیه. بی‌انگیزگی کامل ایجاد میشه و حتی کارهای ضروری رو هم انجام نمیدید. خواب و آلودگی در طول روز ایجاد میشه و بیخوابی شبانه، یعنی ریتم شبانه روزی کاملا به هم میریزه. ولع شدید برای مصرف مجدد هم ایجاد میشه و مغز مدام پیام میده که یک بار مصرف کن تا حالم خوب بشه. افکار منفی تکرار شونده ایجاد میشه. احساس بی‌ارزشی، گناه و شکست مدام تو سرت تکرار میشه. روز 8 تا 14 خطر روانپریشی و نوسانات خلقی ایجاد میشه. افسردگی یکم بهتر میشه اما بی‌لذتی باقی میمونه. اضطراب و حملات پنیک ممکنه ظاهر بشن. اگه مستعد باشید ممکنه توهم و هذیان هم شروع بشه. نوسانات خلقی شدید هم ممکنه ایجاد بشه. یه لحظه آروم و لحظه بعد خشمگین یا ناامید میشید. افسردگی معمولی یه اختلال بالینی با علائم خاص خودشه. غمگینی، اختلال خواب و اشتها، کاهش انرژی که معمولاً هفته‌ها و ماه‌ها طول می‌کشه. اما افسردگی ترک شیشه یه پدیده زیست شیمیایی حاده. 24 تا 48 ساعت بعد از آخرین مصرف بی‌لذتی مطلق ایجاد میشه. تو افسردگی معمولی ممکنه یکم لذت ببرید اما تو ترک شیشه هیچ چیز، حتی یه لبخند ساده هم ایجاد نمیشه. ولع همزمان هم ایجاد میشه، یعنی همراه با افسردگی میل شدید به مصرف دوباره دارید.
مدت این افسردگی کوتاه‌تره. اگه مصرف نکنید این افسردگی بعد از 2 تا 4 هفته کم کم بهتر میشه، گرچه ممکنه ماه‌ها بی‌لذتی خفیف باقی بمونه. نکته مهم اینه که این افسردگی خطر خودکشی بالایی داره، نه به خاطر ناامیدی فلسفی، به خاطر اینکه مغز نمیتونه هیچ احساس مثبتی تولید کنه و مصرف کننده فکر میکنه تا ابد اینجوری باقی میمونه. سایکوز ناشی از مصرف شیشه زمانی رخ میده که مغز بیش از حد تحریک شده و ارتباط با واقعیتش قطع شده. تو ترک اگه مصرف کننده قبلا دوزهای بالا مصرف میکرده یا بیخوابی طولانی داشته، احتمال سایکوز وجود داره. نشونه‌های هشدار سایکوز میتونه توهمات شنیداری یا بینایی باشه. توهمات شنیداری یعنی صداهایی که دیگران نمیشنون. ممکنه 2 یا چند صدا با هم حرف بزنن یا درباره مصرف کننده نظر بدن یا بهش دستور بدن. توهمات بینایی هم یعنی دیدن چیزایی که وجود ندارن، مثل سایه‌ها، حشرات یا اشکال عجیب. هذیان هم میتونه وجود داشته باشه. هذیان یعنی باورهای غلط و ثابت. مثلا فکر میکنه دیگران قصد کشتنش رو دارن، همسرش بهش خیانت کرده یا نیروهای ماورایی کنترلش میکنن. پرخاشگری ناگهانی هم میتونه وجود داشته باشه، یعنی حمله به دیگران بدون دلیل واضح. این حالت همراه با گفتار نامرتب اکثرا، یعنی جملات بی ربط میشه، پریدن از یه موضوع به موضوع دیگه رخ میده. اگه هر کدوم از این علائم رو دیدید یعنی سایکوز شروع شد و نیاز به مداخله فوری پزشکی وجود داره. تو ترک شیشه خواب از همه چیز مهمتره، چون مغز تو طول خواب فرصت پیدا میکنه دوپامین رو بازسازی کنه و سموم رو دفع کنه. بیخوابی تو مصرف کننده شیشه سریعا به سایکوز منجر میشه. گاهی وقتا بعد از 48 تا 72 ساعت بیخوابی کامل ممکنه روانپریشی پیش بیاد. اگه خوابتون نمیبره درمان رو رها کنید و فقط روی خواب تمرکز کنید. بدون خواب هیچ داروی دیگه‌ای کار نمیکنه و احتمال سایکوز بالا میره. داروهای خواب‌آور و آرامبخش مثل دیفنهیدرامین و هیدروکسیزین میتونن کمک کننده باشن. دیفنهیدرامین با دوز 50 تا حداکثر 100 میلی گرم قبل خواب میتونه مفید باشه. البته تو موارد حساسیت یا آسم شدید نباید استفاده بشه. عوارضش هم خشکی دهان و خواب‌آلودگی میتونه باشه. هیدروکسیزین با دوز 25 تا 50 میلی گرم قبل خواب و حداکثر دوز 100 میلی گرم میتونه خیلی مفید باشه. برای اضطراب و خواب همزمان اثر میکنه. داروهای ضد افسردگی و تثبیت کننده خلق فقط باید با تجویز پزشک استفاده بشه. بوپروپیون تنها داروی ضد افسردگیه که بعضی وقتا تو ترک محرک‌ها میتونه مؤثر باشه. اما خطر تشنج رو تو مصرف کنندگان شیشه افزایش میده و نباید خودسرانه مصرف بشه. اگه تحریک پذیری شدید یا نوسانات خلقی دارید، ممکنه تحت نظر پزشک از والپرات استفاده کنید. نکته مهم اینه که اکثر داروهای ضد افسردگی معمولی مثل فلوکستین تو هفته اول ترک شیشه تأثیری ندارن و ممکنه بیقراری رو بدتر کنن. ملاتونین با دوز 3 تا 5 میلی گرم قبل خواب برای تنظیم ریتم شبانه روزی خیلی مفیده. منیزیم با دوز 200 تا 400 میلی گرم قبل خواب برای کاهش تنش عضلانی و کمک به خواب میتونه مفید باشه. ویتامین B کمپلکس هم روزی 1 قرص برای حمایت از سیستم عصبی حتما باید استفاده بشه. بنزودیازپین ها مثل دیازپام، کلونازپام یا لورازپام تو ترک شیشه میتونن مفید باشن، اما با یه خطر بزرگ همراهن. مصرف کننده شیشه ممکنه به سرعت بهشون وابسته بشه و بعد از ترک شیشه با ترک بنزودیازپین مواجه بشه که خودش میتونه خیلی خطرناک باشه. دیازپام با دوز 2.5 تا 5 میلی گرم هر 12 ساعت و حداکثر دوز 10 میلی گرم در روز باید استفاده بشه و لورازپام با دوز نیم تا 1 میلی گرم هر 12 ساعت و حداکثر دوز 2 میلی گرم در روز. این داروها تو اضطراب شدید غیرقابل کنترل، بیخوابی مقاوم به بعضی از داروها و همینطور پیشگیری از تشنج خیلی میتونن مفید باشن. تو مواردی که حساسیت قبلی وجود داشته باشه یا بیماریایی مثل نارسایی تنفسی یا میاستنی گرویس وجود داشته باشه نباید استفاده بشه. همینطور به هیچ وجه با الکل نباید ترکیب بشه. مدت مصرف باید بین 5 تا 7 روز باشه و با دوز پایین. اگه بیشتر مصرف بشه میتونه وابستگی ایجاد کنه.
اگه هر کدوم از این موارد پیش اومد دیگه نباید تو خونه بمونی و باید به یه مرکز درمانی یا پزشک مراجعه کنی. سایکوز فعال همراه با توهم و هذیان، افکار یا برنامه ریزی برای خودکشی، بیخوابی شدید بیشتر از 72 ساعت علیرغم مصرف داروهای خواب‌آور، پرخاشگری غیر قابل کنترل که اطرافیان رو به خطر میندازه و امتناع کامل از آب و غذا همراه با افت شدید انرژی. شیشه به مصرف کننده یه احساس کاذب میداد. من همه کارم، میتونم بی نهایت کار کنم، نیازی به خواب و استراحت ندارم. این احساس کنترل مطلق و توانایی فرابشری برای کسایی که تو زندگی واقعی احساس ضعف یا بی کنترلی دارن خیلی وسوسه کننده است. تو ترک این من قوی فرو میریزه. مصرف کننده حالا با یه واقعیت تلخ روبرو میشه. من نه تنها قوی و کنترل کننده نیستم، بلکه برعکس کاملا از کار افتادم. حتی نمیتونم بلند شم یه لیوان آب بخورم. این شکاف بین خیال قدرت الکی و واقعیت درموندگی تو زندگیش منجر به یه شرم عمیق و سرزنش میشه که خودش ولع مصرف مجدد رو تشدید میکنه. تو این 2 هفته مصرف کننده باید قبول کنه که هیچ کنترلی نداره و بدن و مغزش مستقل از نیاز و خواست اون عمل میکنن. پذیرش این ضعف اولین قدم برای بازسازی یه من واقعیه، نه یه سوپرمن خیالی. ترک شیشه یه طوفان عصبی شیمیاییه و خواب اولویت مطلق شما تو این طوفانه. اگه نخوابید سایکوز یا روانپریشی پیش میاد. تو این طوفان افسردگی و بی‌لذتی بخشی از فرایند طبیعیه و نشونه اینه که مغز در حال بازسازیه، نه اینکه برای همیشه خراب شده. داروها کمک کنندن، نه نجات دهنده. اگه سایکوز یا افکار خودکشی سراغت اومد، بستری شدن خیلی واجبه. شیشه به تو یاد داد که میتونی هر کاری بکنی. حالا تو ترک مغزت به تو یاد میده که هیچ کاری نمیتونی بکنی و حقیقت یه جایی بین این دوتاست، جایی که باید آدم شدن رو از صفر یاد بگیری. موفق باشی.